بیایید با هم پیتزای ستاره‌ای درست کنیم. ما برای درست کردن خمیرمون نیاز داریم به آرد، مخمر، نمک، شکر، سفیده تخم مرغ که وجودش اجباری نیست، شیر یا ماست، روغن و کمی آب. اول مخمر، شکر و نمک رو اضافه می‌کنیم. برای غنی‌تر شدن از سفیده تخم مرغ استفاده می‌کنیم. ماستمون رو می‌ریزیم. با توجه به خشکی موادی که مونده، آب بعد اضافه کنیم. فقط با احتیاط اضافه کنیم. وقتی مواد خشکمون جمع شد، به اندازه 1 قاشق روغن زیتون اضافه می‌کنیم. تقریبا 5 گرم. خمیرمون رو بعد از وارسادن چانه می‌گیریم و به این نرم می‌بریمش. این مقدار روغن زیتون باش می‌ریزیم. کاملا چرب می‌کنیم و خمیرمون رو داخلش قرار میدیم تا حجمش 2 برابر بشه. برای داخل خمیرمون ما نیاز داریم به مرغ پخته که با هر طعمی که دوست داریم مزه‌دارش می‌کنیم. پنیر پیتزا، فلفل دلمه‌ای، آش، سس که ترکیبی از سس سفید سیر و سس قرمز، اورگانو و پاپریکا. هوای خمیر رو میگیریم و خمیر رو به روی کار منتقل میکنیم. خمیر رو چانه میکنیم و 10 دقیقه بهش فرصت میدیم. زیر خمیرمون رو کمی آرد سمولینا میریزیم. خمیرمون رو باز میکنیم. هر جا که خمیر باز نمیشد کمی مکس کنید، استراحت بدید، بعد دوباره کنید. خمیرمون رو به شکل دایره باز میکنیم و باهاش یکم زخم‌تر بزنیم باشه. سسمون رو قسمت کنار پخش میکنیم. یک مقدار از پنیرمون رو زیر کار میریزیم. خیلی کم. مرغمون رو اضافه میکنیم. میتونیم به جای مرغ از گوشت یا گوشت چرخ کرده هر مدتی که دوست داشته باشیم استفاده. بعد قارچا رو اضافه میکنیم. قارچا رو هم نباشه چون آب میریزیم. بعد فلفل دلمه‌ای رو اضافه میکنیم. دوباره مقداری پنیر رو می‌ریزیم. بعد پاپریکامون رو اضافه میکنیم. و بعد اورگانومون رو اضافه میکنیم. بین دستتون فشار بدین که بالا کاملا فوت بشه. یه برش ستاره این وسط باید بزنیم. مثلث‌ها رو به زیر کار فیکس میکنیم. برای رومان از این مقدار
خامه و زعفران. میتونید از تخم مرغ کاملا استفاده کنید.